این چیزی که میگم رو انجام بدید. 10 بار همه با هم بلند میگیم پنگال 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 پنگال. غذا با چی میخوری؟ جواب بدین. غذا با چی میخوری؟ احتمال زیاد بیش از 99% شما گفتید چنگال. درسته، ما غذاهایی داریم که با چنگال میخوریم، اما اکثر غذاهامون با قاشق میخوریم. این موضوع ما نیست. موضوع تغییر افکار و ذهنیت شماست. من چطور از کیلومترها و هزاران کیلومتر اون طرفتر تونستم فکر شما رو تغییر بدم و کاری بکنم که بگی پنگال؟ چطور تونستم چیزی که سالهاست داری باهاش غذا میخوری رو تغییر بدم، اونم توی چند ثانیه؟ و نهنگ ها چطور از این قاعده استفاده میکنن و افراد کلاهبردار توی بانک ها چطور از این قاعده بهره میبردن؟ میرسیم بر سر بانک، توضیح میدم بهتون و بعد میریم بر سر ارتباطش با ترید و رفتار نهنگ ها و تغییر جهت شما و تصمیم اشتباه شما. چرا که نهنگ ها میخوان تو تصمیم اشتباه بگیری و باید بگیری، چرا که نهنگ سود نمیکنه در غیر این صورت. این قاعده بیشتر اون زمانی که دستگاه نوبت‌دهی وجود نداشت صدق میکرد، الان هم هست ولی بسیار کمتر شده. زمانی که پشت یک باجه و پیشخوان 10 12 15 20 تا مشتری وایستاده بود، یک شخص کلاهبردار میومد توی صف وای میستاد و اگر خاطرتون باشه قبل از اینکه نوبتشون بشه فیشای نقدیشون رو میگرفتن و پر میکردن. بانک ها شلوغ بود، مثل الان نبود، خیلی هم شلوغ بود. من اون موقع کارمند بانک بودم و دقیقاً این موضوعات رو یادمه. شخص کلاهبردار فیش نقدیش رو میگرفت و روی فیش نقدی مینوشت 3 میلیون ریال، کامل مشخصات پر میکرد. تا اینجا هیچ جهل و هیچ اتفاقی و هیچ سوء استفاده از قاعده پنگال رخ نداده. 3 میلیون ریال مینوشت معادل 300,000 تومان. $30,000 تومان میگذاشت روی فیش که البته معمولا این اتفاق برای مبلغ بالاتر از این میافتاد. توی فیش 30 میلیون ریال مینوشت اما 3 میلیون یا 300,000 تومان رو میگذاشت روی فیش. قبل از اینکه نوبتش بشه یک ریز از قاعده پنگال استفاده میکرد. به کارمند میگفت آقا ببین من یه 3 میلیون تومان نیومده به حسابم. چند دقیقه بعد آقا ببخشید ببین الان 3 میلیون نیومد به حسابم. دوباره چند دقیقه بعد آقا ببخشید یه SMS اومده یه 3 میلیون اومده به حسابم، ببینید فلانی بوده. من کارمندم نگاه میکردم میگفتم نه، نمیدونستم این داره پنگال میکنه که بلد نبودم. دوباره میگذشت به نفر کناریش بلند نامرد فلانی قرار بوده 3 میلیون بزنه به حساب نزده، امروز 3 میلیون میزنم فردا 3 میلیون میزنم. اینقدر این 3 میلیون میکنه تا نوبتش بشه. پنگال تا برسه نوبتش میشه. من کارمند بانک فیشش رو میگیرم مینویسم نوشته 30 میلیون ریال، پول روش رو میشمارم 300,000 تومان. بله تطابق میدم، بله درسته و 30 میلیون ریال 3 میلیون تومان واریز میکنم به حساب طرف. زور میبینم 2,700,000 تومان اختلاف دارم. هر چقدرم فکر بکنی ذهنت اگر به این آدم برسه میگه آقای 3 میلیون رو گذاشت. چرا؟ چون که ذهن شما شرطی شده. شما اینقدر
3 میلیون 3 میلیون 3 میلیون شنیدی که تفاوت بین 3 میلیون و 300,000 تومان رو نمیتونی تشخیص بدی. دوستان شاید براتون سوال باشه و رجوع کنید به پنگال. اگر پنگال رو واقعا با صدای بلند تکرار کردی و 100% درست گفتی و با آگاهی درست گفتی قاشق، پس شما جز اون کارمندی بودی که سرت کلاه نمیرفته. و در کمال تعجب از بین 80,000 کارمند مؤسسه دولتی و خصوصی مالی که این آزمون رو سپری کردن، تنها کمتر از 5 نفر تونستن آگاهانه پاسخ بدن. این یعنی چی؟ یعنی بیش از 99% شما گفتی چنگال و بیش از 99% شما اگر جای اون کارمند بودی زورد 2,700,000 تومان اختلاف می آوردی و باید از جیب می گذاشتی روش و می رفتی خونه. پنگال پنگال پنگال. اهمیت این استراتژی و این قاعده همینقدر بالاست. حالا چه ارتباطی به نهنگا داره؟ خیلی ساده است. خیلی ساده. ارز دیجیتال ورچ، فکر میکنم 8 سال پیش بود. 8 سال پیش ارز دیجیتال ورچ به طور وحشتناکی رشد کرد. من توی اینترنت دیدمش، رفتم خوندم، نوشته بود که مایکروسافت مبلغ 3 میلیارد دلار پشتوانه ارز دیجیتال ورچ کرد. یه سایت دیگه نوشته بود که ارز دیجیتال ورچ پتانسیل 10 دلار شدن رو داره. یه سایت دیگه نوشته بود که ارز دیجیتال ورچ از امنیت فوق‌العاده بالای برخوردار هست و تا الان هیچ گروه هکری نتونسته هکش بکنه. یه سایت دیگه قدم و کمی بزرگتر برداشته بود، نوشته بود که ارز دیجیتال ورچ آینده مالی سیستم‌های بانکیه. یه سایت دیگه یه چیز دیگه، یه سایت دیگه پنگال پنگال پنگال. درکش کردین؟ توی ذهن من خوروندن که ارز دیجیتال ورچ خیلی خوبه، بخرش. اگر نخری عقب میمونی، یا از این مارکت عقب میافتی. من چی کار کردم؟ من مثل اون کارمنده دیگه، چه فرقی دارم؟ مثل شمایی که الان گفتی چنگال دیگه، چه فرقی دارم؟ منم مثل شما ورچ خریدم و در کمال تعجب ورچ آنچنان ریخت که بعد از 8 سال تازه اصل پول خودم گیرم اومد. بعد از 8 سال صبوری کردن اصل پولم برگشت. کی منو مجبور کرد ورچ بخرم؟ آیا کسی اسلحه اینجای من گذاشته بود؟ آیا کسی بالاجبار گفت شما باید بری ورچ بخری؟ نه. این قاعده پنگال بود که من رو سوق داد به خریدن ورچ و این قاعده متاسفانه در فروش هم اتفاق میفته. شما مثلا بیت کوین خریدی 52,000 دلار، بیت کوین میریزه میشه 14,000 دلار. مرگ بیت کوین نزدیکه، بیت کوین داره نابود میشه، 30% مردم آمریکا به بیت کوین رأی منفی دادن، ایلان ماسک از سایتش حذفش کرد، فلانی گفت اقدر انرژی میسوزونه فلان، اون یکی گفت ایجو پنگال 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 و شما سوق داده میشه به مسیری که اون نهنگ میخواد. نهنگ بیت کوینی نداره، توی 52,000 دلار به تو فروخته، به من فروخته. الان باید بیت کویناشو پس بگیره. پس چیکار باید بکنه؟ فروخته کردتش تتر، الان تتر داره. پس من نهنگ باید چیکار بکنم واقعا؟ باید اقدر بگم پنگال پنگال و تو رو بترسونم که بیای دوباره بیت کوین تو بفروشی و کی میخره؟ دوباره من.
من نهنگ. این وسط کی سود میکنه؟ من نهنگ. و کی زیان میکنه؟ تو. چرا؟ چون قاعده پنگال رو نمیدونی و آنچنان در این مارکت تجربه کسب نکردی که در دام پنگال نیفتی. دوست عزیز، این رو شنیدی، الان متوجه شدی که چقدر استراتژی لیمو ترش و قاعده پنگال حیاتی و مهمه. یک سوال، آیا از این به بعد ضرر نمی کنی؟ بله، ضرر می کنی. پس کی سود بکنم؟ کی باید سود بکنم؟ دوست عزیز، صبور باش، خیلی صبور باش. همین جور که تغییر باور تو و تغییر ضمیر ناخودآگاهت سخته، افتادن روی سود هم سخته، خیلی سخته. در حال حاضر تا زمانی که تمام پکیج ترید تموم نشده، خواهش میکنم و قبلا هم این خواهش رو کردم، دست از ترید بشور و بذار کنار. اگر دوست داری ارز دیجیتال هولد بکنی، هولد کن، اما ترید نکن. اجازه بده اینها رو کامل و خوب بفهمیش و درک کنی و بتونی در شرایط مناسب ازش استفاده بکنی. چنانچه شما بدونی اما نتونی استفاده کنی، باز ضرر میکنی. و همین جور که گفتم، اینقدر باید تجربه کسب بکنی و اینقدر بالا و پایین و رفتار نهنگ ها رو ببینی که دانشت به اندازه‌ای برسه که یک نهنگ ضریب هوشیش از من و شما، ضریب هوشی مالیش از من و شما بالاتر آنچنان نباشه و نتونه به سادگی سر ما رو کلاه بذاره. و اگر دوست داری هولدر باشی، این رو تبلیغ مجموعه خودم دارم میکنم، اما یک حقیقته. شما یکم سرچ بزنید توی اینترنت، نخواهید دید. با ادعای کامل دارم میگم، با ادعای کامل نخواهید دید سایتی که 1 سال خورده سیگنال بده حتی یک دونش توی ضرر نره و هر کدومش بارها و بارها سود بده. 800 1000 2000 500 300 70 نیست. برید بگردید، دوراتون رو بزنید و جمله کلیپ قبلم، بازگشت همه به سمت منه. پس اگر میخواید هولدر باشید، پیشنهاد میکنم، اما هولدر گوش کننده باشید، نه هولدر معمولی. شما باید گوش بکنید، باید آموزش پذیر باشید. یک جمله رو همیشه به همه گفتم، اما این جمله من نیست. بچه‌ها چرا بعضی وقتا میگم جمله من؟ چون که من کتاب دارم، من کتاب نوشتم. البته تا زمانی که به اون هدفم نرسم ارائهش نمیدم به هیچ عنوان، و زمانی نشرش میدم که به اولین هدف بزرگی که توی ذهنم هست برسم. و خب خیلی جملات رو گفتم که واقعا برای اولین بار توسط خود من در دنیا گفته شده، لذا این جمله من نیست. اگر میخوای استاد مکانیک خوبی بشی، باید شاگرد خوبی باشی. شما نمیتونی زیر پیچ سفت کردن، زیر تعویض روغن فرار بکنی و استاد خوبی بشی. شما نمیتونی از تحویلداری فرار بکنی و رئیس شعبه خوبی بشی. شما نمیتونی از تحصیل فرار کنی و برج ساز خوبی بشی. نمیتونی دوست عزیز.
لذا اگر میخوای آدم موفقی برای خودت بشی، آموزش پذیر باش و همیشه در صدد تغییر اشتباهات باش. همه ما اشتباه میکنیم، من اشتباه میکنم، شما اشتباه میکنی، اما یکی میپذیره و یکی نه. یکی میپذیره و در صدد رفع خطاهاش برمیاد و یکی سماجت میکنه که رفتار من درسته. پس دوست عزیز، شاگرد زرنگی باش که استاد مکانیک زرنگ و خوبی بشی، بیفتی سر زبونا. و اگر میخوای هولدر باشی، گوش کن ما چی نوشتیم و صبور باش. یک سوال خودم پاسخ میدم. درست ما تا الان 1 سال خورده از سیگنال میدیم و هیچ کدوم توی ضرر نرفته. آیا پیش میاد که هیچ کدوم توی ضرر نره؟ نه. کی گفته؟ من که این تعهد رو نمیدم، اما این تعهد رو میدم که اگر صبور باشی همونم سود میکنی براش، همونم با سود خواهی بست. این تعهد رو میدم اگر صبور باشی و گوش بکنی. فرض رو بری بذارید شما بیت کوین $50,000 خریدید. زمانی که بیت کوین $52,000 بود، دقیقاً توی یک لایو یک نفر گفت آی توسل نظرتون چی است؟ گفتم اگر از من میپرسی من میگم برمیگرده 11 تا $14,000. لایو هم هنوز هستش که دقیقاً گفت آی توسل نمیرسه دیگه بیت کوین $14,000 خداحافظ و تارگت بعدیش $75,000 و بعدیش $150,000. اما در کمال تعجب بیت کوین شد $11,400 و برگشت بالا. سوالی که پرسیدم رو جواب میدم. اگر شما بیت کوین $52,000 خریده بودی زیان کردی؟ نه. نه دوست عزیز. برای چه زیان؟ زیان و سود زمانی اطلاق میشه که شما از معامله خروج بزنی، وگرنه نه زیان کردی نه سود. شما بیت کوین $50,000 خریدی، بشه $1,000,000، شما سود نکردی. بشه $1 شما ضرر نکردی. شما زمانی سود کردی که اگر $50,000 خریدی و شد $52,000 خروج بزنی، بشه تتر. این زمان آره میتونی بگی من سود کردم. پس اگر دوست عزیز شما بیت کوین $50,000 هم خریده بودی و صبور باشی، بیت کوین برگرده $4,000 و $3,000 هم، یه روزی میره 75 $1,000,000. اینا رو با چشم میبینه. عمیقاً اوفت دوست عزیز، بیت کوین $1,000,000 هم به چشم میبینه. چرا که مردم پذیرفتنش و جلوی حرکت مردم و افکار عمومی رو نمیشه گرفت. دوست عزیز، جلسه رو نمیخوام زیاد کشش بدم و مجدداً با یک جمله که خواهش من از شماست این جلسه رو تمومش میکنم و منتظر جلسات بعد ما باشید. بلند شو، این بار گوشیتو بذار زمین، صاف بیست دوست عزیز. هر جایی که هستی و هر زمانی که داری این کلیپ رو مشاهده میکنی، خودت رو در آغوش بگیر و به خودت قول بده که من نه تنها خودم رو تغییر میدم، بلکه موجب تحول در زندگی بسیاری از انسانها خواهم شد. من سرنوشت خودم رو تغییر میدم و به سمتی خواهم رفت که لیاقتش رو دارم. و فراموش نکن دوست عزیز، تو لایق
بهترین ها هستی. براتون از صمیم قلب بهترین ها رو آرزو میکنم و امیدوارم هر جایی که هستید سالم، خوشحال و موفق باشید و خنده روی لبهاتون باشه، هم خودتون و هم عزیزانتون، و خدایا آرامش درونم را سپاس.